سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. امیدوارم قسمت‌های قبلی رو دیده باشید و توی این قسمت ما قراره چند تا کار خیلی ساده انجام بدیم روی طرح قبلی که جلسه قبل انجام دادیم. من همه فایل ها رو که چنین پوشه ای هست رو داخل کامنت سیکشن توی کامنت اول لینکش رو قرار میدم که شما بتونید دانلود بکنید و از روش ببینید. علت اینکه نمیذارم تو دیسکریپشن اینه که یوتیوب هنوز به من اجازه گذاشتن لینک داخل دیسکریپشن یا پین کردن یه کامنت رو نمیده، چون هنوز منو به رسمیت نمیشناسه. سر همین دیگه فعلا باید اینجوری هندلش بکنیم. خب اوپن میزنیم این فایل سیو نشه. خب جلسه قبل تا این نقطه رسیدیم، یه چنین طرحی رو پیاده کردیم. این جلسه میخوایم یه چند تا چیز دیگه بهش اضافه کنیم، یه ذره صافکاری بکنیم این قضیه رو، چون توی 3D یا کارهای خلاقانه یه ذره یو آی دیزاین اینطوری نیست. یعنی یو آی دیزاین خیلی مهمه که شما اون بیس و اون فونداسیون کار رو چجوری چیده باشید که خروجی هم همونقدر زیبا بشه. ولی توی حوزه 3D یا کلا حوزه های هنری تر خیلی کار در مسیر اتفاق میفته. یعنی اون بهترین طرح و بهترین ایده همون لحظه ظاهر نمیشن. سر همین شما نیاز داره که ادامه بدین، هی چیزای جدید اضافه بکنید و بتونید کار رو جلو ببرید. و مثلا الان ما کار مدلینگ رو جلسه قبل انجام دادیم، ولی این جلسه هم احتمالاً یه چند تا چیز اضافه بکنیم. جلسات بعدی هم، حتی تا جلسه ای که قرار انیمیشن بسازیم، جلسه آخر، اونجا هم حتی قرار چیز اضافه بکنیم به صحنه. چرا؟ چون هی مثلا این چیز رو برمی‌داریم، این چیز رو میذاریم ببینیم خوب میشه، بد میشه، چه اتفاقی واسش میفته. سر همین به پروسه اعتماد بکنید و بذارید اونطور که باید همه چیز پیش بره. خب توی این جلسه قراره چند تا کار انجام بدیم. اولا اینکه اینا رو بهتون توضیح ندادم، این آیکون دوربین و این آیکون در واقع چشم. آیکون چشم اینه که مثلا من اینو انتخاب بکنم و اینو هاید بکنم، اتفاقی که میفته اینه که من اینجا نمیبینم، ولی اگه بیام از این قسمت رندر رو بزنم، رندر ایمیج، که البته اینم بگم میتونیم بیایم از اینجا اگه میخوایم رندرمون سریعتر گرفته بشه برای پریویو، میتونیم اینو کم بکنیم. مثلا این الان با 50% سایز 1920 در 80 داره میگیره. رندر رو بزنم، رندر ایمیج. خب البته که یه ذره تاریکه، ولی اینو بعدا بهتون نشون میدم. وقتی این چشم رو خاموش میکنیم توی ویو پورت نمیبینیم ولی تو رندر هست، ولی وقتی دوربین رو خاموش میکنیم توی ویو پورت میبینیم ولی توی رندر دیگه نیست، که اینو حالا جلوتر بهش میرسیم و بررسیش میکنیم. این نکته ای. علت این که اینو گفتم این بود که بیایم این قسمت یه چیزی هست اینجا که حالت دوربین داره. مثلا من میخوام از این دوربین کپی بگیرم، شیفت دی، مثلا میبرم میذارمش این برتر، اما چیزی که این دوربین داره میگیره رو نشون نمیده. این علامت اگه چکش بخوره نشون میده که کدوم دوربین در حال استفاده است. من میتونم اینو بزنم و این دوربین بیاد در حال استفاده قرار بگیره و اینو بزنم دوباره برگردیم سر همون دوربین اول. حالا ما یه چند تا کار میخوایم انجام بدیم با دوربین، یه چند تا حالت رو پیاده بکنیم و ببینیم کار چطور جلو میره. قبل از اون یه طرحی رو بیاین بررسی بکنیم ببینیم چطور اتفاق افتاده. یقینا اون نمونه کار پیکو رو دیدید که بذارید من صداشو قطع کنم. این نمونه کار پیکو رو دیدید، این پرزنت کار پیکو. این یکی از اولین کارهایی بود که من انجام دادم برای اینکه بدونم دقیقا ساختار دوربین و نورپردازی که تیم پیکو استفاده میکنه و اینو رضا قلی پور طراحی کرده که خیلی ارادت دارم بهش، چطور کار میکنه. و وقتی اومدم اینو پیاده کردم اینطور که اینو بردم توی بلندر، توی افتر افکت، فریم به فریم اینو نگاه کردم و اینو رو کاغذ سعی کردم ترسیم بکنم که دوربین چطور حرکت میکنه تا اینکه فهمیدم چطور کار میکنه. بذارید فایل پروژهشو باز کنم اینو بررسی بکنید. خب
اولین چیزی که مشهوده، حالا بذارید من اینو بریم تو حالت رندر. خب اولین چیزی که مشهود بود این بود که دوربین ها روی یه حالت دایره ای حرکت میکردن و برای ساخت این کار من باید می اومدم دوربین رو متصل میکردم به یه دایره که به چرخه و به اون مرکز صفحمون نگاه بکنه و یه چنین چیزی خروجی نهایی که اینو بهتون آموزش میدم چجوری بسازید. این خیلی پرکار برده این مدل حرکت دادن دوربین. نکته بعد این بود که توی یه سری از شات ها مثل این شات نگاه کنید، دوربین به مرکز صفحه نگاه نمیکنه، داره به یه گوشه نگاه میکنه، همزمان حرکت میکنه. خب من اینو چجوری با اون کانسترینت متصل بکنم به طرحم که یه گوشه از تصویر رو نگاه بکنه یا دور یه گوشه حرکت بکنه و همزمان هم بچرخه. این رو هم چالش بعدی بود که من باید میفهمیدم چطور باید حل بشه، که این رو هم بهتون آموزش میدم. من اینجا اومدم چند تا تیکی گذاشتم. این سمپلمونه، این حالت اوله و من یکی یکی میمدم اینا رو غیر فعال میکنم. مثلا این شات بعدیه، این تیک اوله. بیم دوربینش انتخاب بکنیم. تیک اولی همچین حالتی داشت، آرزت یه همچین حالتی. بعد مثلا تیک دوم به این صورت، این گوشه بالای صفحه بود، همونطور که میبینید یه همچین حالتی داره و واقعا پیاده کردن چین انیمیشن هایی اصلا کار نداره. اگه توی دوره با من همراه باشید همه اینا رو بهتون یاد میدم تکنیکاشو. این شات بعدی بود و چنین حالتی. خب برگردیم سر طرح خودمون. اولین چیزی که اهمیت داره اینه که ما وقتی که این دوربین ها رو، من آلت و زد رو بزنم از حالت ایکس ری مود خارج بشیم، وقتی که دوربینمون رو متصل کردیم به طرح همیشه وسط تصویر رو میگیره. برای اینکه این اتفاق نیفته ما میایم از یه تکنیکی استفاده میکنیم، شیفت اس، کرسر تو سلکتد، کرسر بیاد اینجا، شیفت ای و ما میایم از MT استفاده میکنیم. من معمولا از MT پلین اکسس استفاده میکنم ولی جدیدن دیدم که اسفیر خیلی بهتر دیده میشه. یه چنین حالتی. بذارید اینو کوچیک‌تر بکنم اینقدر فکر کنم خوب باشه. خب این همونطور که میبینید مش نیست، یعنی ما از اینا 1000 تا هم داشته باشیم توی رندر اتفاقی نمیفته و چیزی دیده نمیشه. ولی خوبی که این امتیاز دارن اینه که اینا یه دیتای مرتبط با موقعیت مکانی رو در خودشون نگه میدارن. این نقطه نارنجی در واقع پوزیشن و مرکز ایناست و ما میتونیم از این استفاده بکنیم به جای استفاده از مرکز تصویر. و اگه مثلا من این رو یه کپی ازش بگیرم چون نمیخوام این از مرکز تصویر خارج بشه، بیایم از این سمت اینو مثلا بذاریم رو لبه. خب مثلا فکر کنید اینجا یه دکمه لاگینه یا یه دکمه هر چیز دیگه یه و ما میخوایم یه نمای نزدیک از این داشته باشیم. کاری که میکنیم اینه، من اینو میارم مثلا خیلی نزدیک، مثلا اینجا فکر کنم خوب باشه. خب بعد میام این قسمت کانسترینت ها و این تارگتش روی این کیوب شماره 2 همین مدل اصلیمون، میخوایم اینو تارگتش رو بذاریم روی این امتیه. صرفا اینو قطع میکنیم، قطع چکون رو برمیداریم و این امتی شماره 1 کلیک میکنیم و الان این هر جوری به چرخه به اون امتی شماره 1 نگاه میکنه همونطور که اینجا. بذارید بریم روی دوربین. خب بذارید یه ذره نزدیکتر بشیم. یه چنین حالتی رو میتونیم فیلم برداری بکنیم. خب بچه شرمنده این ادانه رو فراموش کردم فعال بکنم. الان دیگه میتونید هر کلیدی که فشار میدم ببینید. یه همچین حالتی میتونیم داشته باشیم، یعنی فکر کنید یه دکمه لاگین مثلا اونجاست و الان این دوربین میتونه دور اون بچرخه. یا خیلی اوقات مثلا ما میخوایم این نمای چیز داشته باشیم، مثلا دوربین ثابته این امتیه حرکت بکنه، مثلا GX. نگاه کنید یه نمای اینطوری هم میتونیم داشته باشیم که این خیلی این تکنیک توی انیمیشن مهمه و به دردمون میخوره. پس به این دقت بکنید که همیشه دوربین هامون رو متصل بکنیم به یه MT نه به یه جسم، چون اینجوری مجبوریم جسم رو جابجا کنیم و این جسم جابجا میشه توی رندر دیده میشه و این اصلا چیز اوکی نیست
و دست و بالتون رو میبنده توی پیاده کردن حالا طرحهایی که میخواید و ایده هاتون رو خیلی محدود میکنه. این یه نکته بعد این بود که حالا ما چجوری ما بیایم اینو بندازیم توی محور دایره‌ای و این روی محور خطی حرکت نکنه، یعنی اینجوری حرکت نکنه، این قشنگ بیاد بچرخه و دور برداره. برای انجام این کار ما یه دونه شیفت A میزنیم، از قسمت کرو یه دونه سرکل ایجاد میکنیم و اینو میتونیم سگمنتش هم بیشتر بکنیم، حالا خیلی مهم نیست. اینو بزرگ میکنیم تقریبا تو سایز همون جایی که میخوایم باشه. مثلا اینجا بذار از بالا نگاه کنیم، میخوام دقیقا پوزیشنش این پوزیشن دوربین هم باشه و بعد حالا بیایم اینو ادیت بکنیم. خب نکته ای که هست اینه که بذارید اول کانسترینتش رو بهتون نشون بدم. ما از اینجا میخوایم یه کانسترینت انتخاب بکنیم، اسم کانسترینت فالو پس هستش که این مسیر رو دنبال بکنه و این میگه به ما یه دونه در واقع پس بده. من میام این سرکل رو انتخاب میکنم و همینطور که میبینید دوربین خیلی میره دور و این یه مسئله که این در واقع کانسترینت داره. برای اینکه این کانسترینت درست عمل بکنه اول از همه باید شما بیاین این آیتممون رو لوکیشنش رو بذارید روی نقطه 0. اینم بگم که اگه ما روی اینا کلیک بکنیم اینا رو میتونیم جابجا بکنیم یا کم و زیاد بکنیم، ولی وقتی یکشون انتخاب میکنیم و رو همشون میکشیم میتونیم همه رو با هم ادیت بکنیم. اینو باید بذارید نقطه 0 و 0، بعد این پس رو بهش معرفی بکنید و حالا که معرفی شد بذارید اول فالو پس رو بیارم بالاتر. این نکته هم هستش که اول بر اساس اولویت اینها انجام میشن از بالا به پایین. نگاه کنید مثلا این میگفت اشاره کن رو به بالا، یادتون باشه لحظه ای که این تو نقطه 0 و 0 بود تو چه زاویه نگاه میکرد میبینید. بعد که این فالو پس اجرا میشه، چون به هر حال این هم کانسترینت دیگه، اصطلاحا این هم دل داره دیگه و وقتی اجراش میکنیم اینو تو همون زاویه نگه میداره. خب ولی اول اگه ما فالو پس رو اجرا بکنیم بعد بیایم بگیم به چه چیزی اشاره کن، این اتفاق میفته که در واقع همه چیز درست پیش میره. خب حالا ما میایم این شیء رو حالا میتونیم بچرخونیم RZ، میایم دایره رو میچرخونیم. میتونیم یه کاری بکنیم اینم حرکت بکنه ها، مثلا فکر کنم GX رو یا GZ رو، درسته؟ نه میتونیم اینو پس انیمیشن بهش بدیم، ولی ترجیح میدم که این اتفاق نیفته و ما صرفا همین دایره رو بچرخونیم. خیلی راحت تره، خیلی هندی تره و خیلی راحت تر کار راه میندازه. این هم از این. حالا یه نکته دیگه هم که بخواستم انجام بدم این بود که اینو از 150 بذارم روی 200 که حالت فلت تری بهمون بده. خیلی دیشب خوب خوابم نمیبرد چون این رو حالت 150 بود، حس میکردم به اندازه کافی خوب نیست. حالا دیگه به هر حال وسواس دیگه. و حالا این دایره رو کوچیک و بزرگم بکنیم این دوربینه هم تأثیر میگیره، یعنی الان محیط کوچیکتری رو میچرخه و اگه هر چقدر بزرگترش بکنیم طبیعتا این رنج چرخشش بزرگ میشه که شما میتونید چند تا کپی از این بگیرید، اینا رو دوربینا رو صرفا غیر فعال بکنید. مثلا شما میتونید 10 تا دوربین داشته باشید برای 10 تا زاویه مختلف، اینا رو تنظیم بکنید و انیمیشن بکنید. صرفا اون تایمی که میخواهید رو رندر بگیرید، مثلا فریم 1 تا 100 مثلا شات اول، فریم 100 تا 200 مثلا از اون زاویه بخش دوم. این هم یه نکته ای. حالا میریم سراغ یه ذره رو مدل سازی کار کردن. این به نظر من خیلی جالب نمی اومد، اینکه اینجا یه دیوار ایجاد کردیم. ترجیح میدادم اینو بذارم این لبه اسکیل وای. همونطور که گفتم ایده ها توی مسیر شکل میگیرن، یعنی ما باید دیزاین رو شروع بکنیم و ادامه بدیم تا این ایده ها در واقع به ذهنمون بیاد و بتونیم طرح رو تکمیل بکنیم. یقینا این دیوار رو در ادامه هم ادیت خواهم کرد. به هر حال هرچی ایده به ذهنمون بیاد که بتونیم کار رو بهتر بکنیم میتونیم ازش استفاده بکنیم و این کار رو انجام بدیم.
بخش بعدی که میخوایم بهش برسیم نور پردازیه. اولین نکته گلوبال ایلومینیشنه. یه اسم خیلی عجیب داره، ولی میشه به اصطلاح بهش گفت نورپردازی جهانی. یا بذارید اینطوری بگم، ما میبینیم تو بخش رندر این قسمت میبینیم که همه چی خاکستریه. چرا خاکستریه؟ چون یه نور خاکستری داره تابیده میشه به همه چیز، به دنیامون. و این کجا خودشون نشون میده؟ این قسمت بخش ورد رو که انتخاب میکنی اینجا یه کالر داره و این اون نوریه که تابیده میشه از جهان به محیط سه‌بعدی ما. و نکته جالب اینه که نگاه کنید اینجا همش خاکستریه. نکته جالب اینه که اون یو آی دیزاینری که اومده اینو درست کرده، نمیدونم با خودش چی فکر میکرده، ولی اومده این کالر این رو هم رنگ بکگراند پنلا در نظر گرفته و الان خیلی خوب دیده میشه. آدم فکر می‌کنه اینجا خالیه، در حالی که اینجا یه رنگ خاکستری که میتونه مشکی یا سفید باشه. که توصیه من اینه که کاملا اینو صفر بذارید که این نورهای اضافه تداخل ایجاد نکنن واسه طرح ما. چرا؟ چون این نورها به صورت مساوی تو همه جا پخش میشن. میبینید همه جا سفیده، یعنی هیچ سایه روشنی وجود نداره که ما بفهمیم که دقیقا چی به چیه. اینو از یه قسمت دیگه هم میشه دید. ما میایم این قسمت، از اینجا میایم اینو شیدر ادیتور رو انتخاب میکنیم. اینجا قسمتی که متریال ها رو میتونیم تنظیم بکنیم و این رو بعدن کامل مفصل توضیح میدم توی قسمت بعدی که میخوایم متریال ها رو درست بکنیم. از اینجا میایم تو قسمت ورد و اینجا نود هامون رو میبینید. اینجا ورد آوتپوته، یعنی خروجی دنیای ما، و اینم سرفیس، این سطح دنیامونه. حالا اینجا یه نود داریم به اسم بکگراند که اینجا بکگراند کالره. ما میتونیم اینو مثلا سفید بذاریم، آبی بذاریم، قرمز بذاریم یا هر رنگ دیگه ای. و اینجا هم اون قدرتشه که مثلا این چقدر زور داشته باشه. برای اینکه این مشکل برامون ایجاد نکنه چند تا کار میشه انجام داد. یکی اینکه اینو صفر بکنیم و بعد بیایم خودمون دستی همه چیز رو نورپردازی بکنیم. یا یه کار دیگه هم میشه کرد که یه کار خیلی بامزه تره، بعضی اوقات جواب میده برای کار فانتزی تر، مثل کاری که ما میخوایم. خیلی معمولا جواب نیست مگه اینکه اینو مکمل استفاده کنید توی نورپردازیتون. کاری که ما میکنیم اینه که شیفت A رو میزنیم، اینجا سرچ میکنیم environment texture که ای رو میزنم میاره. environment texture چیه؟ بذار اینو پاک کنم. X رو میزنیم که پاک بشه. ما یه چیزی داریم به اسم HDRI. HDRI چیه؟ میتونید از سایت پولی هیون هم رایگان دانلود بکنید. کلی فایل و اسست رایگان اینجا هست که حتما به این سایت سر بزنید، خیلی مفیده. HDRI چیه؟ یه تصویر پانوراماست از یه محیط که اگه ما این رو استفاده بکنیم تو فایلمون، انگار مدل‌های سه‌بعدیمون توی اون محیط قرار گرفتن و نور پردازیش بر اساس اونه. مثلا نگاه کن اینجا یه روز آفتابیه و نور میزنه به اشیاءمون و همه این سایه ها و همه این مدل نورپردازی ها رو خودش ایجاد میکنه. نکته ای که جلوتر بهش میرسیم اینه که هیچ وقت ما با یه منبع نور کار نمی کنیم برای یه نقطه. چرا؟ چون که توی محیط های سه‌بعدی چه اتفاقی میفته؟ محیط های سه‌بعدی توی دنیای واقعی، مثلا اینجا نگاه کنید، نور از یه طرف میاد، بعد میخوره به سقف، میخوره به زمین، میخوره به این ستونا، انعکاس پیدا میکنه روی اشیا و این همه این انعکاس ها یه نور کامل رو برامون ایجاد میکنه. خوبی HDRI اینه که میتونه این کار رو بر ما بلا فاصله انجام بده و خروجی رو ببینیم. و بعدیش اینه که غیر قابل کنترله، چون این صرفا یه عکسه و ما نمیتونیم هیچ کارش بکنیم. اینو کلیک میکنید روش، دانلود رو میزنید. من یه دونه توی فایل پروژه براتون گذاشتم، لیتل پاریس، که اگه خواستید نمونه‌اش رو ببینید. این فایل مورد علاقمه برای تست کردن نورپردازی برای مدل‌های سه‌بعدی که اینا پروداکت هم من میخوام ببینم توی نور طبیعی چجوری دیده میشن استفاده میکنم. صرفا کافیه کالر رو به سرفیس وصل بکنید که هرچی رنگ از این میاد، هرچی رنگ، نور یا هر چیز دیگه اطلاعاتی که از این هست بیاد وصل بشه به سرفیس. همینطور که میبینید بنفشه، این همون اتفاقیه که بهتون میگفتم اگه یه فایل رو یه جایی بذارید که نرم افزار نتونه پیدا بکنه یا گمش بکنه اتفاق میفته. اوپن رو میزنم، میام اینجا HDRI لیدل پاریس ایفل تاور. خب
حالا این یه ذره زاویهش اوکی نیست، بذارید نشون بدم بهتون این چیه. یه همچین حالت نورپردازی داره، ولی همینطور که میبینید اومده چیکار کرده، مثلا نور از این سمته این قسمت رو روشن کرده، این قسمت خب تیره است، یعنی نور از یه سمت داره تابیده میشه، بعد یه نور زرد رنگ و گرمیه. ولی همونطور که گفتم واسه این مدل طرحها به کار نمیره و و توی این مدل طرحها شما باید نورپردازی فانتزی استفاده بکنید. مثالی که براتون زدم مربوط به این فایل بود که اینو احتمالاً دیدید، چند بار استوری کرده بودم. یه حالت، حالا بذارید اینو بیارم یه این حالت که این یه حالت آبی بود میومد میریخ روی این شیشه عطر. قسمتی که من داشتم کار میکردم روش برای اینکه دقیق در بیارم این حالت شفافیت داخل شیشه عطر رو، میومدم از این قسمت استفاده میکردم. البته اینجا انگار داره نمیخونه فایلمون رو، بذارید یه بار دیگه بهش معرفی بکنم. نگاه کنید اینم همون لیدل پریسه ولی دیگه نمیتونه پیداش بکنه. چرا؟ چون من فایلشو بردم گذاشتم توی اون پوشه ای که قرار دانلود بکنید. خب نگاه کنید یه حالت سایه طبیعی داره که این خیلی به رندرهای ریالستیک کمک میکنه که میتونید برای پروژهاتون ازش استفاده بکنید، ولی برای این مورد خاص خیلی به دردمون نمیخوره و ما باید با استفاده از تنظیم کردن نورهای خود بلندر مثل ایریا لایت و اسپات لایت و حالا مدل های دیگه اینو تنظیم بکنیم و این به ما اون نوری که میخوایم رو بده. حالا کاری که اینجا باید بکنیم اینه صرفا اینو قطع بکنیم که رنگ سیاهی بهمون بده و بعد شروع بکنیم به نور پردازی کردن. از اینجا شروع میکنیم. من میخوام یه نور از بالا بتابه به این سطح هم، شیفت A، و یه دونه سافت لایت رو در واقع انتخاب میکنم. میریم تو بخش لایت و ایریا لایت، در واقع ایریا لایت رو انتخاب میکنیم، GZ. ببینیم همه چی تنظیمه. خب اینجا تنظیم نیست. اگه یادتون باشه تو ویدیو اول گفتم که اینو باید بذارین روی سایکلز و اینو بذارین روی GPU تا بتونه به ما دید بهتری بده. بذارید اینو یه لحظه دوباره بس کنم. آها الان میبینید که خیلی طبیعی تر شد. اون موتور رندر EV خیلی به ما کلا نورپردازی طبیعی نمیده و برای طبیعی تر بودنش باید شما اینو تنظیم بکنید. ولی خب باز میگم خیلی به درد ما نمیخوره environment texture، بس صرفا اینو قطع میکنیم که مشکی دیده بشه. و نکته بعدی این بود که باید بیایم اینجا و رندر ریجن رو انتخاب بکنیم که همه جا رو رندر نگیره و نرم افزارمون سبکتر بمونه. خب حالا به نظر من یه ذره باید قدرتش بیشتر باشه. از اینجا میتونیم قدرت نورمون رو افزایش یا کاهش بدیم، ولی این خیلی بزرگه، اونجا رو روشن میکنه. من میخوام این مختص فقط این قسمت باشه. میتونیم چند تا کار بکنیم. میتونیم اینو کوچیک بکنیم، اسکیل X یا اسکیل Y که این کوچیک‌تر بشه، یا اینو بیاریم پایین‌تر، یا اینو یه ذره زاویه بیشتری بهش بدیم. یه کار دیگه که من خودم دوست دارم انجام بدم اینه که بیام و بذارید از حالت رندر در بیاریم، بیام و این دوتا رو یه ذره ببرم عقب‌تر، مثلا اینجا. اینجوری تو فاصله بیشتر هم میتونیم ما این نورپردازی متفاوت بهشون بدیم، یعنی اینا کلا یه شید و نور و رنگ دیگه ای داشته باشن. بذارید ببینم این هنوزم این نورا بهش حسابت میکنی یا خیر، فکر نکنم دیگه. میتونیم یه نور و رنگ کاملا متفاوتی بهش بدیم، همین که کنترل بیشتری داریم، هم روی حرکت دوربین هم روی حالا المان هایی که رو بک‌گراند میذاره. مثلا شاید من بخوام چند تا چیز معلق اینجا اضافه بکنم، خدا رو چه دیدی، ولی اینجوری نمیشه. اگه نزدیک باشه نمیشه چون دیگه فاصله رو نداریم. خب اینو مثلا یه ذره میارم پایین‌تر. یه چیز دیگه که میخوام بهتون معرفی کنم که جلوتر حالا خیلی بهش میرسیم، این بخش اسپرد هستش که به ما نشون میده که نورمون چقدر پخش میشه. الان این قسمت رو نگاه کنید، سایه خیلی پخشی برامون ایجاد کرده، ولی اگه اینو کم بکنیم این نور تیزتر میشه و خیلی عمودی‌تر و سایه های شارپتری ایجاد میکنه که البته اینجا غیر طبیعی دیده میشه، ولی جلوتر یقینا
به دردمون میخوره. خب بذارید من اینو تنظیم بکنم روی همون فریم 1600 در 1200 1920 در 1080 فریمیه که من برای تامنیل یوتیوب استفاده میکنم و برای اکسپورت گرفتن از تامنیل یوتیوب به درد میخوره. خب الان اینجا نور خوب به نظر میرسه. کار دیگه ای که باید بکنم اینه که اینو یه ذره بچرخونم. بذارید از این قسمت اینا رو هم غیر فعال بکنم چون این ادامه زمین اون پشت داره دیده میشه. الان خیلی بهتر شد. خب من یه نور ضعیفی میخوام که این جلو رو هم روشن بکنه، یعنی این نور عمودیه اوکیه تا اینجا، حتی میتونیم کوچیک‌ترش هم بکنیم. نگاه کنید هرچقدر کوچیک‌تر باشه نور باز دوباره تیزتر میشه. یه ذره سایز اینو تنظیم بکنم. یه ذره نورش رو کمتر بکنیم. به نظرم الان اوکیه. یه دونه نور دیگه میخوایم که این جلو رو روشن بکنه برامون، که از هم یه کپی میگیرم، شیفت دی میارمش اینور، میام رو محور ایکسا یه ذره اینو میچرخونم اینوری. ولی خب این نورش خیلی زیاده، ما میخوایم در حد روشن کردن همین قسمت باشه. نگاه کنید توی نورپردازی برامون این خیلی مهمه که ما کنتراست ایجاد بکنیم. یعنی همونطور که دیدید از گلوبال ایلومینیشن استفاده نکردیم، مثلا به همه جای رنگ سفید بدیم. علتش اینه که ما اگه میخوایم یه شیئی سه‌بعدی دیده بشه باید لبه ها مثلا سایه بیشتری داشته باشن یا لبه ها براق‌تر باشن، یه سایه رو زمین باشه، همه جا روشن نباشه به یه اندازه. چون اگه همه جا روشن باشه به یه اندازه عملا هیچی دیده نمیشه، همه چیز سفیده یا همه چیز فلته. برای همین ما باید این کنتراست رو دستی ایجاد کنیم و اینو یه نور نمیتونه انجام بده. همونطور که بهتون گفتم توی محیط سه‌بعدی نور از خیلی قسمت‌های مختلف میتابه به جسم و سر همین اون مدل سه‌بعدی دیده میشه یا اون کنتراست و اون سایه روشنه خوبتر دیده میشه. مثلا وقتی میرید آتلیه از یه طرف نور خیلی قوی تری میتابونن تو صورتتون و از یه طرف خیلی نور کمتر و یواشتری که این کنتراسته ایجاد بشه و صورتتون سه‌بعدی دیده بشه و فلت دیده نشه. خب من میام اینم یه ذره اینو نورشو کم میکنم. به نظرم الان این اوکیه، یا حتی بتونه کمترم باشه که توجه کمتری بگیره، چون طبیعتا جایی که خیلی روشن‌تر باشه یا وسط صفحه باشه توجه بیشتری رو میگیره به خودش. بذار اینم یه ذره بیارم جلو. مثلا اگه تو چنین حالتی باشه خیلی تمرکز بیشتر رو صفحه‌مونه. حالا برای بک‌گراند چی کار میکنیم؟ توی این قسمت من بهتون توضیح دادم که و برای این کار طبیعتا ما باید یه لامپی بذاریم که اینوری بتابه به این اجسام. خب کاری که میکنیم اینه که شیفت اس کرسر تو سلکتد که کرسر ببریم اونجا، شیفت A یه دونه اریالایت دیگه اضافه بکنیم، اریالایت یه ذره بزرگش کنم. میتونیم اینجا هم بریم داخل بخش رندر، میتونیم از اینجا این صفحه هم خاموش بکنیم که بهتر بتونیم ببینیم. ولی خب اینجوری دیگه چیزایی که مش نباشن رو نمیتونیم ببینیم. خب این من میخوام یه ذره بچرخونم به این زاویه و میخوام که فقط لبه ها رو روشن بکنه. یه نکته که بهش اشاره نکردیم اینه که اگه ما مثلا بزنیم R و وای رو انتخاب کنیم که تو محور وای بچرخه و 90 بزنیم یا منفی 90 بزنیم، این خودش بر ما میچرخونه اینو و توی زاویه دقیقی قرار میده. فقط نکته که هست اینه که چون این به پشتشون هم تابیده میبینیم که اون پشتشون هم روشنه. اینو یه ذره کوچیک میکنیم، اسکیل وای، اسکیل زد، بعد من اینو میارم بیرون. خب حالا یه ذره میخوام اینو بچرخونم که بیشتر لبه ها رو بگیره تا قسمت های دیگه. مثلا یه چنین حالتی به نظرم خیلی خوبه. اون تهشون خیلی معلوم نیست و این لبه ها روشن شدن اونطوری که میخواستم. مثلا اینم میاریم این برتر، یا اصلا همینجا هم خوبه. میذارم فاصله بدیم که نور پخشتری داشته باشه. خب این به نظر من اینجا جالب نیست که یه لبه دو تیکه ایجاد کرده. به نظرم هم اندازه اینو فاصله داشته باشه خیلی میتونه جالب تر باشه. GX و مثلا یه همچین حالتی. بذارید یه ذره دوربین رو بچرخونم که ببینیم چطور شد. خب این چرا حرکت دادیم؟
بذارین برگردونم سر جاش. تقریبا همینجا بود. خب اگه وقتی اینو دیگه متصل کردیم، از این بعد اگه بخوایم چرخه ایجاد کنیم یا جلو عقب کنیم، دیگه با همین، با بالا و پایین بردن این یا چرخوندن این باید این کار رو انجام بدیم. خب این از این تا اینجا خوبه، اما من میخوام اینم روشن باشه. یه منبع نوری دیگه اضافه میکنم، ولی میخوام اینجا ساده نباشه، یه صفحه ساده روشن، چون ما خیلی میخوایم کمتر متریال کار کنیم، بیشتر میخوایم با نور پردازی رنگ و جلوه بهش بدیم. برای این کار من میام یه دونه چیز دیگه لود میکنم، یه دونه پنل نوری دیگه لود میکنم، مثلا بزرگ باشه، بچرخونیمش RY-90. خب حالا ما یه ذره اینم بچرخونیم اینوری، مثلا یه همچین حالتی. ولی میخوام از بالا نور تابیده باشه، مثلا یه ذره اینو بزرگتر بکنم. خب برای انجام این کار اینو یه ذره میریم بالا، اینو میچرخونیم رو پایین. علت اینکه میخوام از بالا نور تابیده باشه اینه که مثلا دلم میخواد اینجا ساده نباشه، میام یه کیوب اضافه میکنم و اینو مثلا بزرگ میکنم، یه ذره از حالت زاویه X کوچیک‌تر. خب و میخوام که این یه سایه پله‌ای نمیخوام تو صفحه باشه، بذار اینو بیارم رو حالت رنده، نمیخوام این توی دوربینمون باشه، ولی میخوام یه حالت پله‌ای نور ایجاد کرده باشه اینجا. اما این نور اونقدری تیز نیستش که به ما این حالت پله‌ای رو بده. الانم بد نیستا، ولی برای اینکه پله‌ای تر بشه میتونیم یه ذره تیزتر بکنیم نور رو. اینجا اسپرد رو یه ذره کمتر بکنیم، این حالت پله‌ای بهتری به ما میده و یه چنین فرمی داریم. الان میتونیم یه ذره حالا این نور رو هم یه ذره کمتر بکنیم، فکر کنم بهتر باشه و حالت بلند بهتری بده بهمون، چون دیگه خیلی روشنه، مخصوصا اینکه متریال هم نداریم و این یه صفحه خیلی بزرگی که نور زیادی داره ایجاد میکنه. به نظرم این الان خوبه. اما این حالت پله‌ای که ایجاد کردم بد نیست، ولی کاری جذابتری هم میشه کرد. همونطور که گفتم ما میتونیم این مدل سازی رو بیشتر گسترش بدیم و در طول کار این رو جلو ببریم. برای این کار من میام اینو نقطه مرکزیشو یادم باشه، اینو پاک میکنم و یه کیوب دیگه ایجاد میکنم. خب و این یه ذره باید کوچیک‌تر بشه، ولی میایم از محور X کوچیکش میکنیم که اون حالت صفحه‌ای رو داشته باشه. بذارید ببریمش بالاتر، GZ اسکیل Z این یه ذره کوچیک‌تر بشه. یه چنین حالتی رو کنیم، بذارید اینو کوچیک‌تر کنیم، یه چنین حالتی ولی باز حتی کوچیک‌تر. فکر کنم این خوب باشه، ولی اونقدری که میخوام سایه تیزی نداره، برای همین این یه ذره دوباره اینشو کم میکنم. نگاه کنید وقتی این اسپرید رو کمتر میکنید قدرت نورم بیشتر میشه. چرا؟ چون نور متمرکزتر میشه. سر همین یه ذره باید اینو کم بکنم. خب این تقریبا همون چیزی که میخواستم. حالا میام بهش یه دونه مودیفایر اری میدم و توی محور X نمیخوام باشه، محور X رو صفر میکنم، میخوام تو محور Z باشه و اینا رو تعدادش رو بیشتر میکنم. حالا GZ یه ذره به پایین تر، یه ذره مثلا کوچیکتر بشه، خیلی زمخته حس میکنم، یه همچین حالتی. یا مثلا من میخوام سایه ها کشیده تر باشن، یعنی خیلی نقطه ایه، میخوام قشنگ بیاد تا این وسط. طبیعتا اینو یه ذره باید بچرخونم اینوری و اینو یه ذره بیارم اینجا. دیگه بقیهش خلاقیت خودتونه، یعنی هر طوری فکر بکنید میتونید، هر چقدر خلاقانه تر فکر بکنید میتونید مکاپای بهتری تولید بکنید. بذارید اینو اینجوری بکنم، چون این نوری که اینجا داریم داره رو لبه های اینا هم تاثیر میذاره. میبینید یه نور خیلی محکمی داده به لبه های اینا. باید کوچیک‌ترش بکنیم که شدت تاثیرش این شد همونی که میخواستم. فقط باز یه ذره نورش زیاده، هم رو لبه های اینا خیلی تاثیر گذاشته، یعنی این نوره اینجوری زده به این قسمت ها. همین که اینجا خیلی کنتراست زیاده، یعنی زیاد سایه روشنه. یه ذره روشنم باشه کفایت میکنه واسه ما.
مثلا یه چنین حالتی. و به نظر من الان بک‌گراند تقریبا خوبه و خیلی هم میتونیم گیر ندیم به بک‌گراند. یعنی ما اگه اینو بیشتر زوم بکنیم خیلی کمتر دیده میشن اونا. چرا؟ چون مرکز توجه ما باید روی این لپتاپه باشه، ولی اون پشته باید پیچیدگی کافی رو داشته باشه تا حس خفن بودن رو به مخاطب انتقال بده. به نظر من تا همین قسمت کافیه و اینو تا همینجا داشته باشیم. توی قسمت بعدی میتونیم موقعی که داریم درباره رنگ، متریال ها، اینکه چطوری طرحمون رو رنگ آمیزی بکنیم یا متریال های بهتری بهش بدیم، اونجا بیشتر میپردازیم. همینطور هم که گفتم تا وقتی که ما رندر نهایی رو نگرفتیم و اینو منتشر نکردیم میتونیم اینا رو دست بزنیم و هر قسمت رو خواستیم تغییر بدیم، مدل سه‌بعدی اضافه بکنیم، نورا رو تنظیم بکنیم یا اصلا ایده های جدیدی پیاده بکنیم. سر همین بقیه‌شو میذاریم واسه جلسه بعدی، اونجا که داریم رنگ و نور رو و تکسچر و متریال رو میدیم. دیگه خیلی دیدمون بازتره، دستمون بازتره توی اینکه چطور پیاده بکنیم طرح‌ها رو. سر همین به نظرم تا همین قسمت کافیه و امیدوارم خوشتون اومده باشه و چیزای جدیدی یاد گرفته باشید. اگه دوره رو دوست داشتید میتونید برای دوستاتون هم بفرستید اگه میبینید اونو هم نیاز دارن و توی اپیزود بعدی میبینمتون.